تو این شبای سرد هیچی بدتر از این نیست که پکیجت خراب بشه، اونم به خاطر یه ایراد جزئی. اگه پکیج روشن نمیشه و میبینی که بارش هم تنظیمه، باید بگم که سخت در اشتباهی. با یه روش ساده مشکلشو حل کن. روی پکیجو بردار، اینجا میبینی که یه لوله مویی از برد اومده و به پمپ وصل شده. بعد از اینکه بار پکیجو خوابوندی، این خارو در بیار تا لوله مویی از جاش خارج بشه. این لوله قسمت جلوش به مرور زمان دچار گرفتگی میشه. با یه دونه سوزن کافیه نوکشو تمیز کنین تا مسیرش باز بشه. لوله مویی رو سر جاش قرار بده و مانومتر رو ببین که فشار واقعی رو نشون میده که روی صفره. حالا کافیه مثل روز اول بارش رو تا 1 بالا ببری و دیگه تمام. پکیج رو روشن کن و از گرمای رادیاتورها استفاده کن. توی پیجم هزینه‌هاتو صفر میکنم. اگه به کارت میاد فالو کن.